دوستان، آموزش شیرینی نارگیلی امروز فقط یک آموزش معمولی نیست. امروز شما وارد یک فضای حرفه‌ای میشید، درست مثل یک کلاس واقعی در آموزشگاه. من سعی کردم تمام جزئیات رو به طور دقیق توضیح بدم، از نوع پودر نارگیل تا شکل نهایی این شیرینی. یک راهنمایی کامل برای اینکه شما هم یک شیرینی نارگیلی خوشمزه و بی‌نقص درست کنید. همه دیگه میدونیم قیمت مواد غذایی خیلی بالا رفته. افزایش قیمت هم چیزی نیست که فقط به امروز و ایران مربوط باشه. این تغییرات در همه جای دنیا هست، ولی خب در ایران شدت بیشتری پیدا کرده. به همین خاطر دوست ندارم که موادتون به هدر بره و ناامید بشید. در دستور شیرینی نارگیلی من از روغن مایع استفاده نمیشه. دلیلی هم نداره، وقتی که نارگیل پرچرب خودش بیشترین مقدار روغن و حتی نوع چربیش رطوبت خیلی بالایی داره. حالا نمیدونم چرا باید یک روغن تصفیه شده رو داخل این شیرینی کنیم و کیفیت طعم رو پایین بیاریم. و دیگه این که در دستور من مقدار شکر نسبت به نارگیل 2 برابر نیست. اونم فقط به این دلیل که ترک‌های زیبایی روی شیرینی داشته باشیم، بدون اینکه بدونیم دلیل ترک‌ها فقط مقدار زیاد شکر نیست. خب دوستان، یه چیزی رو براتون روشن کنم. برای اینکه شیرینی نارگیلی واقعی رو داشته باشیم باید مواد رو حرارت بدیم. نمیتونیم از زیر این کار در بریم، چون وقتی به این مواد حرارت داده میشه واکنش‌های اتفاق میفته که در انتها باعث شکل و طعم دلخواه در این شیرینی میشه. وقتی که پودر نارگیل رو حرارت میدیم به یک درجه خاصی که میرسه چربی طبیعی خودش رو آزاد میکنه. سفیده تخم مرغ هم که وقتی حرارت میبینه پروتئین‌های داخل سفیده تغییر پیدا میکنه و چسبنده و حالت کشسانی پیدا میکنه. چسبندگی از ویژگی‌های خاص این شیرینی هستش. حرارت دادن شکر هم برای ایجاد طعم و رنگ و کاراملی شدن این شیرینی هستش. اضافه کردن مقدار کمی آب لیموی تازه باعث واکنش روی پروتئین‌های سفیده تخم مرغ میشه و پروتئین‌ها بهتر منسجم میشن و همین باعث شکل بهتر و بافت لطیف این شیرینی میشه و حتی طعم این شیرینی رو آب لیمو متعادل میکنه. عامل اصلی ترک‌ها روی شیرینی‌های مثل نارگیلی، حتی بادومی و گردویی فقط وجود شکر نیست. تغییرات دما و رطوبت هم هستش. وقتی که شیرینی در دمای بالا قرار میگیره مقداری از رطوبت داخل شیرینی بخار میشه و باعث فشار داخلی میشه. در نتیجه سطح روی شیرینی خشک و ترد میشه و همین باعث ایجاد ترک ها میشه. وجود شکر و حتی آب لیمو میتونه باعث براق شدن سطح شیرینی نارگیلی بشه. دوستان، شاید در ابتدا این توضیحات علمی کمی اضافه به نظر بیاد، ولی باور کنید این نوع شیرینی ها خیلی حساس هستن و زمانی که به مشکل برمیخورید میتونه همین اطلاعات خیلی بهتون کمک کنه. کیفیت و چربی بالای پودر نارگیل میتونم بگم مهمترین نکته در تهیه شیرینی نارگیلی هستش. به دنبال پودر نارگیل پرچرب باشید. معمولاً 50 تا 70 گرم چربی در هر 100 گرم پودر نارگیل وجود داره. معمولاً هم روی پاکت نارگیل مقدار چربی در هر 100 گرم نوشته شده. از پودر نارگیلی استفاده کنید که چربیش از 60 گرم بالاتر باشه. 65 تا 69 گرم چربی در نارگیل عالیه. ببینید در این ظرف 4 تا شیرینی نارگیلی رو گذاشتم که هر 4 تا شیرینی از نظر شکل ظاهری با هم فرق دارن. هر 4 تاشون با یه دستور و مقدار مواد لازمشون هم یکی بوده. تنها چیزی که باعث تفاوت شکل ظاهری این شیرینی‌ها شده
درشتی و ریزی پودر نارگیل بوده. از نظر طعم و مزه همشون خوشمزن، از نظر شکل و ظاهر همه زیبان. ولی خب ما دوست داریم برای نوروز اون شکل سنتی شیرینی نارگیلی رو داشته باشیم. سعیمون رو هم میکنیم که همون شکل رو به دست بیاریم. پودر نارگیل در شیرینی اولی خیلی درشته، یعنی در واقع به همون شکلی که خریدم این شیرینی رو درست کردم. وقتی که پودر نارگیل درشت باشه، موقع داغ زدن روغن کمتری از خودش پس میده. همین باعث میشه موقع پخت در فر تقریبا شکل ظاهری خودش رو حفظ کنه و پهن نشه. بعد از پخت داخل شیرینی لطیف، نرم و چسبنده است. سطح شیرینی ترد و خیلی خوشمزه است. برای کریسمس انتخاب اول من شیرینی نارگیلی به همین شکله. نمیدونم، برام این شکلی بیشتر با کریسمس جوره. پودر نارگیل شیرینی دومی با دستگاه خورد شده، خیلی پودر نشده ولی موقع داغ زدن روغن خوبی پس داده و موقع پخت در فر هم پهن شده و ترک ها هم روش ایجاد شده. ولی شاید اگر کمی، فقط کمی بیشتر پودر میشد دیگه میشد همون شکلی که ما میخوایم. از نظر طعم و بافت و چسبندگی و قطر شیرینی عالی شده. سطح بیرونی هم ترد و خوشمزه است. پودر نارگیل در شیرینی سومی ریزتر پودر شده. حتی موقع داغ زدن یه مقدار روغن بیشتری هم از نوع دومی پس داده و همین باعث شده شیرینی موقع پخت در فر خوب پهن بشه و شکل و شمایل شیرینی نارگیلی سنتی رو پیدا کنه. از نظر طعم و بافت و چسبندگی و تردی با شیرینی دومی هیچ فرقی نداره. در واقع فقط کمی در شکل ظاهریشون با هم تفاوت دارن. پودر شیرینی چهارمی کاملا پودر شده. حتی ته دستگاه روغنی میشه و وقتی پودر رو با انگشتامون لمس میکنیم انگشتامون هم روغنی میشه. حالا اگر تا این قسمت از فیلم درساتون رو خوب یاد گرفته باشید دیگه میدونید روغن خیلی زیاد در نارگیل باعث پهن شدن بیش از اندازه در شیرینی میشه. در این شیرینی این اتفاق افتاده به خاطر اینکه ما پودر نارگیل رو بیش از اندازه پودر کردیم، خورد کردیم و به روغن افتاده. سطح شیرینی ترک‌های شیرینی نارگیلی سنتی رو داره ولی ضخامت شیرینی نسبت به پهنا کمتره. سیر شیرینی هم یه گودی خیلی کمی داره ولی از نظر طعم و بافت و چسبندگی عالیه. تردی سطح شیرینی خوبه ولی نه به اندازه اون ستای قبلی. من فکر میکنم یکی از مهمترین قسمت‌های آموزشی این فیلم همین قسمت باشه. مواد لازم شیرینی نارگیلی پودر نارگیل هستش که من به اندازه پودر شیرینی سومی تقریباً به اندازه پودر شیرینی سومی پودرش کردم. برای شکر این شیرینی هیچ فرقی نمیکنه که دونه درشت باشه یا دونه ریز، چون
که قرار حرارت ببینه. استفاده از پودر شکر در این شیرینی میتونه بدترین انتخاب باشه، چون هیچ وقت پودر شکر یا پودر قند نمیتونه رطوبت شکر رو داشته باشه. برای همین هم کسانی که در شیرینی نارگیلی از پودر شکر استفاده میکنن بعد از مدتی کوتاه خشک شدن و از دست دادن سریع رطوبت رو در این شیرینی تجربه میکنن. سفیده تخم مرغ لازم داریم که از زرده جدا میشه و وانیل. من در اینجا از وانیل معمولی سوپرمارکت استفاده کردم و مقدار خیلی کمی آب لیموی تازه. برای پختن خمیر از 2 تا قابلمه استفاده میکنم. در قابلمه اولی آب داغ میریزم، روی حرارت میذارم و بعد در قابلمه دومی فقط شکر و سفیده رو اول کمی هم میزنم و بعد داخل قابلمه اولی روی حرارت میذارم. دیگه باید یک دماسنج رو حتما داشته باشید. سفیده و شکر رو تا 50 درجه سانتیگراد حرارت میدم. در این حرارت شکر حتی اگر خیلی هم درشت باشه کاملا ذوب میشه. وقتی شکر کاملا در سفیده حل شد پودر نارگیل رو اضافه میکنم. حالا مواد شیرینی رو میپزم یا به اصطلاح قنات ها داغ میزنم. حرارت دادن خمیر شیرینی نباید از 80 درجه سانتیگراد بالاتر بره. برای همین یک دماسنج رو حتما باید داشته باشید تا شیرینی نارگیلیتون خوب از آب در بیاد. ما از 70 تا 80 درجه سانتیگراد حق انتخاب داریم. مثلا در شیرینی اولی که پودر نارگیل درشت هستش و خوردش هم نمی کنیم، چون دوست داریم که همون شکلی شیرینی رو در بیاریم، پس باید تا 80 درجه سانتیگراد حرارت بدیم که کمی روغن ازش در بیاریم. گفتیم با حرارت دادن روغن نارگیل در میاد. ولی در شیرینی آخری خیلی پودر شده بود، دیدید روغن زیادی پس داده بود، برای همین هم پهن شده بود. در شیرینی آخری حرارت رو نباید بیشتر از 70 درجه سانتیگراد حرارت بدیم، چون همینطور که حرارت بیشتر میشه باز روغن بیشتری ازش در میاد و ممکنه که بخواد دیگه خیلی پهن بشه و اصلا هیچ ضخامتی نداشته باشه و شکل خوبی پیدا نکنه. پس سعی کنید اگر از دستتون در رفت پودر نارگیل خیلی پودر شد، خورد شد، بیشتر از 70 درجه سانتیگراد حرارت ندید تا روغن بیشتری ازش در نیاد. ببینید اینها همون فوتهای کوزه‌گری هستش که مطمئن باشید که میدونم که میدونید در هیچ کتابی و در دنیای مجازی به شما نمیگن. من بین 70 تا 80 درجه تا 75 درجه سانتیگراد مواد شیرینی رو میپزم. ببینید هول نشید. اگر هم کمی بالاتر یا پایین تر شد هیچ اتفاق بدی نمیفته. من به شما هر 4 شکل شیرینی رو نشون دادم. مهم بافت و طعم شیرینی هستش که داریم. بقیه فقط تجربه هستش که به دست میاد. و مهمتر این که شما یه دستور پخت درجه 1 دارید. طعم و عطر عالی، بافت عالی، رطوبت و چسبندگی عالی و مهمتر از همه این شیرینی خشک نمیشه. طعم و بافت و رطوبتش تا مدت طولانی حفظ میشه. وقتی خمیر به دمای مورد نظر رسید قابلمه رو از روی حرارت برمیدارم و بلا فاصله وانیل شکری رو اضافه میکنم، هم میزنم تا کاملا در خمیر حل بشه. بعد هم خمیر رو در ظرف دیگه خالی میکنم و کمی آب لیموی تازه هم بهش اضافه میکنم و میذارم در دمای اتاق
کاملا سرد بشه. میتونه بسته به دمای اتاق 2.5 تا 3 ساعت هم طول بکشه. حالا اینجا باز چند نکته کوزه‌گری داریم. اگر بخوایم شیرینی نارگیلی که درست میکنیم، همون شیرینی اولی که گفتم برای کریسمس مناسبه باشه، خمیر اون شیرینی نباید خنک بشه. همین که کمی از داغی افتاد خودتون میبینید خمیرش تقریبا صفرتره، برای همین میره داخل فر برای پخت. شیرینی آخری خمیرش خیلی شلتره، حتی میتونه بیشتر از 3 ساعت طول بکشه تا صفر بشه. خمیر شیرینی رو امتحان کنید. وقتی با قاشق روی کاسه میریزید باید شکل خودش رو حفظ کنه و بعد از مدتی به آرومی بتونه کمی پهن بشه. درجه حرارت خمیر من تقریباً 22 درجه سانتیگراد بود. سفتی خمیر رو هم که در فیلم دیدید. فر باید خیلی خوب داغ باشه. فر رو از قبل در دمای 190 درجه سانتیگراد با حرارت بالا و پایین داغ کنید و بعد موقعی که شیرینی رو در فر میذارید دمای فر رو روی 175 درجه سانتیگراد قرار بدید. مدت پخت این شیرینی 15 تا 20 دقیقه میتونه طول بکشه. این بستگی به بزرگی و کوچیکی شیرینی ها داره. حتما از 2 تا ورق کاغذ شیرینی پزی استفاده کنید. این مقدار خمیر میتونه 30 عدد شیرینی به اندازه متوسط بده و یا اینکه 40 عدد اندازه متوسط و کوچیک قاطی باشه. به نظر من برای ایام عید شیرینی به اندازه متوسط یا حتی کوچیک مناسب تره. من برای نشون دادن به شما 1 سینی رو شیرینی های متوسط تقریبا کوچیک درست کردم با رنگ تقریبا روشن و سینی دومی رو شیرینی های کوچکتری زدم. این نکته‌ام بگم که شیرینی های کوچیک دمای خمیرش دیگه 22 درجه سانتیگراد نبود، تقریبا به 21 درجه سانتیگراد رسیده بود و کمی سفت‌تر از خمیر سینی اول هم شده بود، ولی هیچ مشکلی نداره. خواستم فقط گفته باشم که جای نگرانی نیست. سینی شیرینی های دوم رو کمی تیره تر پختم تا ترتر بشه، برای اینکه میخواستم با خمیر شیرینی نارگیلی داخلش رو پر کنم. از اونجایی که خمیر این شیرینی پخته شده جای هیچ نگرانی نیست، میتونید راحت از این خمیر نارگیلی استفاده کنید. تا همین قدر بگم که این نوع شیرینی نارگیلی که با خمیر داخلش پر میشه به قدری خوشمزه است، بهتون قول میدم که میشه تاج سر شیرینی های نوروزی دیگتون.
داخل شیرینی‌های کوچیک‌تر رو با خمیر نارگیل پر کردم، ولی مقداری از خمیر اضافه اومد که یک شیرینی بزرگ نارگیلی درست کردم که خیلی هم خوب شد. شما 3 اندازه و رنگ مختلف از این شیرینی رو در سینی میبینید. حتی 2 تا شیرینی‌های بزرگ نارگیلی رو در کنار هم گذاشتم تا شما بهتر اشکالاتی که شیرینی بزرگ اولی داشت رو ببینید. بهترین ظروف برای نگهداری شیرینی‌های خشک قوطی‌های بیسکویت هستش. میتونید در قوطی دربسته در محیط اتاق یا حتی جای خنک بذارید، ولی داخل یخچال نذارید. این شیرینی بافتش بی‌نظیره، ماندگاریش خیلی بالاست و مثل شیرینی‌های نارگیلی بازاری به این راحتی‌ها خشک نمیشه. دوستان، شاید شما سال هاست که از همون دستور سنتی شیرینی نارگیلی که همه استفاده میکنید. فکر میکنم حالا وقتش رسیده که یک تجربه جدید رو امتحان کنید. دستور شیرینی نارگیلی من با همه نکات و ریزکاریایی که توی این سالها به دست آوردم میتونه یک طعم بی‌نظیر و بافت متفاوت باشه که هیچ وقت فکرش رو هم نکرده باشید. من دوست داشتم دستور این شیرینی رو برای عید به شما هدیه کنم، پس حتما این دستور رو امتحان کنید و وقتی از خوردنش لذت بردید با همه به اشتراک بذارید تا همه بتونن برای این عید و عیدهای آینده این شیرینی نارگیلی بی‌نظیر رو درست کنن. تا بعد دوستان.